ما و اوکی. شما platelet disorder رو خواندیم به تفصیل. We discussed the disorders of platelets, right? Today we will be discussing disorders of secondary hemostasis. خب ما شما گفتیم که وقتی پلیتلیت پلاک جور میشه، بعد از او همزمان که اونجا کاگولیشن کاسکید اکتیویت میشه، در نتیجه از این کاگولیشن کاسکید فیبرینوژن تبدیل میشه به فیبرین، رایت؟ و این فیبرین که هسته در همون پلیتلیت پلاک که بوده همونجا جا به جا میشه، کراس لینک میشه و این را مستحکم میکنه که این مرحله را ما میگفتیم سکندری هموستاسیس. دیسوردری که در سکندری هموستاسیس قرار داره معمولا کلوتینگ فاکتور را انوالو میکنه، یا دفیشنسی کلوتینگ فاکتور می باشه، یا کلوتینگ فاکتور فعالیت خود انجام داده نمیتونه، فعال شده نمیتونه، یا کدام انهیبیترش وجود داره که مانع اکشن همی کلوتینگ فاکتور میشه. در نتیجه از این چی میشه؟ کلینیکال فیچر ما شما گفتیم که وقت کلوتینگ فاکتور دیسوردر باشه دیپ टिश्यू بلیڈنگ می باشه، مثلا هیماتوما می باشه، در مسل بلید می باشه، یا در جوینت بلید می باشه که ما شما هیمارتروسس می گفتیم. یک مریض پیشتان آمد همراه نوز بلید یا میکوزل بلید یا کوتینیوس بلید، دیگه دیپ بلید نداشت، درست هستم؟ شما دیدین که پلیتلیتش پایین است مگر پی تی اپیتیتیش نارمال است، او میشه پلیتلیت دیسوردر. برعکس این، اگر یک مریض پیشتان آمد نوز بلید هم داشت و همراهش مسل هیماتوما داشت یا جوینت بلید داشت، هیمارتروسیس داشت، و شما وقتی پی تی اپیتیتی شکر دین دی رنج بود، شما میگن که سکندری هموستاسیس دیسوردر است، حتما در کدام کلوتینگ فاکتور ابنورمالیتی داره، یا کمبودی کدام کلوتینگ فاکتور داره یا فعالیت خود کردن نمیتونه مو کلوتینگ فاکتور. گات ایت؟ خب یک شمی خانم، درست است؟ در سلاید بعدی کدام لفظ کده میتونیم به خاطر کلوتینگ فاکتور دیسوردر ما شما به دیتیل خواندیم. پروترومبین تست، پروترومبین تایم کده میتونیم که پی تی میگه و همزمان همراه از این آر میکنیم، اینترنشنال نورمالایزیشن ریشیو، نورمال ویلیوش ما شما خواندیم، رایت؟ We discussed the normal value of prothrombin time and INR. Apart from that, we can also order APTT, partial thromboplastin time. So the normal value of partial thromboplastin time was between 30 to 35 seconds, right? So it measures the intrinsic pathway factors involving in the intrinsic pathway and common pathway, which we already discussed in detail. ایرا ما قبلا در لکچر گذاشته به تفصیل خواندیم. اینجا کدام مشکل است؟ کسی مشکل داره یا سوال داره اینجا، یا در سلاید بعدی بریم؟ Any question here? ما کامنت هایتان رو میخوانم. سوال دارین اینجا؟ اوکی اوکی گود. خیلی میریم در سلاید بعدی. خب این کاگولیشن کاسکید بود اگر یادتان باشم. همین جا شما گفتیم معمولا کلوتینگ فاکتور به دو پاتوی اکتیویت میشه، یک انترنزیک پاتوی بود، یکی اکسترنزیک پاتوی بود که همین اکسترنزیک پاتوی را اگر ما کلوتینگ فاکتورهایش میر کنیم، مثلا فاکتور 7 ما میخوایم میر کنیم که اندازش چه قسم است، کمبودی خو نداره، ما تست میکردیم پی تی یا پروترومبین تایم، درست است؟ و آر ایره میکردیم. اگر شما میخواین که کدام کلوتینگ فاکتور از این پاتوی ببینین که اندازش کمبودی وجود نداره، باز شما به خاطر از اون میکنین پی تی تی، partial thromboplastin time. فهمیدین؟ اگر اینا را میخواین بکنین فرق نمیکنه اگر پی تی بکنین یا پی تی تی، به خاطر که هر دو اب نورمال میباشه. این را میگه کامن پاتوی، از هر دو این طرف باز یک جا میشه، این را کامن پاتوی میگه. فهمیدین؟ اوکی میریم به سلاید بعدی. Hemophilia. You guys already had a detailed lecture on hemophilia. We will just quickly recap the lecture, okay?
So basically, hemophilia A, it is a genetic disorder, right? Usually X-linked disorder, توسط X chromosome انتقال میشه and deficiency of factor 8 very very important. دایی که است یک مریضی ارسی است که توسط X کروموزوم انتقال میشه این زیاد مهم است. امتحان سوال امتحانتان بوده میتونه تا X-linked disorder and there is deficiency of clotting factor 8. خب بعضی وقت تو میشه که چون X-linked disorder است و شما میفهمین که اکثر X-linked disorder ها که هسته میل انوالو میکنه در مردا اشکار میشه بخاطر که اونا یک دانه X کروموزوم داره، درست هسته؟ وقتی همی X کروموزوم دیفکتیو باشه مرض در اینا اشکار میشه. پس معمولا وقتی در سوال پیشتون سیناریو میایه میگه یک تفلک است یا بچه است و بازی میکرد و بعد از او که است وقتی بازی میکرد جوینتش بلیدینگ شد یا سویلینگ شد، فهمیدین؟ وقتی شما امورا میبینین او مرض چی می داشته باشه؟ هیموفیلیا می داشته باشه، هیموفیلیا A. خب وقتی تاریخچه فامیلیش میگیرین شاید اما قسم تاریخچه فامیلیش ببینیم مادرش کی است، مادرش کریر باشه. مادرش که است کریر میشه به خاطر که مادرش دو دانه X کروموزوم داره، درست است؟ اگر همین X کروموزوم ناقص هم باشه، مثلا همین جمین X کروموزوم ناقص است، همین ناقص است، همین ناقص وقتی به طفل خود انتقال داد، خصوصا به طفل میل چایلد خود انتقال دو مریضی اشکار میشه به خاطر که در میل دیگه کروموزوم که است وای می باشه، مگر در خود مادر اشکار نمیشه، او کریر می باشه به خاطر که دو یک X کروموزوم دیگه وجود داره که تا یک حد فعالیت میکنه، درست است؟ تا یک حد فاکتور 8 جور میکنه. خب باز وقت تو میشه که کدام تاریخچه فامیلی هم نمی باشه از سبب ریدیشن اکسپوژر یا کدام اثرات دیگه، همو میل چایلد که هست که یک کروموزوم داره همو یک کروموزومش نقص پیدا میکنه، دی نو، یعنی نو میوتیشن پیدا میکنه، تاریخچه فامیلی نداره یا ارثی انتقال داده نشده. خب خود نتیجه از چی میشه؟ چون این بیماری کلوتینگ فاکتور دیسوردر است، دیپ تیشو بلیدینگ، remember that joint bleeding و post surgical bleeding، یعنی بعد از کدام عملیات مثلا میره به خاطر دندان کشی یا بچه است پسر است و کدام عملیات دیگه میشه و خونریزی زیاد پیدا میکنه، شما باید این پتولوژی رو باز از ذهنتان بگیرید. سیویریتی دیپندز میشه که چقدر دیفیشنسی، تا چه حد دیفیشنسی داره، هر چقدر دیفیشنسی زیاد باشه علائمش بیشتر آشکار میشه و به زودتر آشکار میشه، رایت؟ ده سلاید مشکل دارین؟ دلته کوم سوال شته؟ Okay. So move to the next slide. How are you going to investigate the child? Basically, a patient has bleeding, so you will definitely order the platelets, right? You will order the bleeding time, right? Bleeding time. But these will be normal because it's not a platelet disorder, right? So you will move further. I mean, you will order the CBC to check for platelet count, right? But you will move further and you will order the PT and APTT. اوکی سو فاکتور 8 ما شما گفتیم که این مربوط کدام پاتوی میشه؟ انترنزیک پاتوی میشه. کدام پاتوی میشه؟ این مربوط انترنزیک پاتوی میشه. اگر شما اینجا ببینید دقت کنین اینجا میبینید فاکتور 8 اینجا رول داره، این مربوط انترنزیک پاتوی میشه و به خاطر انترنزیک پاتوی ما APTT داشتیم، پس ای اب نورمال میشه، ای طولانی میشه، مگر چون PT نورمال می باشه باید داشته باشیم به خاطر که او اکسترینزیک پاتوی را میر میکنه، درست است؟ شما وقت PT ش میخواین نورمال می باشه، APTT ش میخواین او اب نورمال می باشه، ای هم براتون اشاره میکنه که هموفیلیا ای. تداویش چی هستن؟ obviously اگر مایل فرم باشه تداوی احتیاط برش میگیم، اگر سیویر فرم باشه نیاز به تریتمنت است، باز ریکامبیننت فاکتور 8 داده میشه، فاکتور 8 از بیرون داده میشه به شکل تداوی.
فهمیدین ایره قبلا شما درباره از این به دیتیل لکچر داشتین. اوکی. بعد از ما داریم هیموفیلیا بی داریم. و بود هیموفیلیا A. در هیموفیلیا B فقط فرقش این است که اینجا فاکتور 9 دفیشنت می باشه. درست است؟ و ایره کریسمس دیزیز هم میگه. کریسمس دیزیز. درست است؟ همین فرقش است. در زیاد در دیتیل سوالات نمیه، فقط نامش باید بفهمین که در هیموفیلیا بی که است فاکتور 9 می باشه و نام دیگهش که است کریسمس دیزیز می باشه. درس it. به دو راست میره فهمیده باشین. خب ما گفتیم که سکندری هموستاسیس دیسوردر که است به چند علت آمده میتونه. درست است؟ یکی که دفیشنسی باشه که ما شما در هموفیلیا خواندیم. دومی است که کدام انهیبیتر باشه. انهیبیتر چی معنی میده؟ که کلوتینگ فاکتور در خون جریان داره، وجود داره به اندازه کافی، مگر اینا فعالیت خود کرده نمیتونه، به خاطر که کدام چیز مانع فعالیت از این میشه. با معمولا یک انتی بادی می باشه، اوتو انتی بادی است که در مقابل از این تولید میشه و جور میشه و این مانع فعالیت همو کلوتینگ فاکتور میشه. درست است. و اینجا گفته که معمولا در مقابل کلوتینگ فاکتور 8 جور میشه. موست کامن است. خب بعد از او کلینیکال فیچرز اما قسم می باشه مثل هموفیلیا A. و چون اکثر امی انتی بادی در مقابل فاکتور 8 می باشه، پس علائمش و چیش همون قسم می باشه که فکر میکنن که کمبود فاکتور 8 است یا هموفیلیا A داره مریض. چطور تفکیک کنیم که اینجا انهیبیتر وجود داره یا کمبودی وجود داره؟ خب اینجا در کتابتان گفته، در کتاب پتوما میگه شما اگر مریضه پلازما انفیوز کنین. ها پلازما انفیوز کنین. ها در پلازما شما میپومین کلوتینگ فاکتورز وجود داره. چی وجود داره؟ کلوتینگ فاکتورز وجود داره. اگر یک مریض از بیرون شما پلازما بتین و مریضتان خوب شد، خب به این معناست که حتما کمبودی کلوتینگ فاکتور داشت. ما برش از بیرون پلازما دادیم، کلوتینگ فاکتور دادیم و بهتر شد. مگر وقت کلوتینگ فاکتور انهیبیتر داشته باشه، مثلا در خون از اینجا در این مریض که هست اینجا انهیبیتر ها وجود داره. درست است؟ شما از بیرون هم که پلازما میتن یا کلوتینگ فاکتور میتن، اینا او را هم انهیبیت میکنه، پس فایده نمیکنه به مریض. اپیتیتیش یا اپیتیتیش نورمال نمیشه. اپیتیتیش چی نمیشه؟ نورمال نمیشه، به خاطر که اونجا انهیبیتر ها وجود داره. فعالیت کتا بازم نمیتونه. یک تفکیک در کتاب تال ذکر کردن. فهمیدین کانسپت؟ په دې باندې پوه سولې که بیا درته تشریح کړم؟ فهمیدین؟ اوکی. Let me explain it again. خب اینجا دو مریض دارین سیستا. این مریض اولی ایره A می نامیم، ایره B می نامیم سیستا. در A که است کمبودی است، کلوتینگ فاکتور کمبودی است، decrease level است سیستا. در اینجا کمبودی نیست، در اینجا انهیبیترها وجود داره. همه قسم انهیبیترها ضد همون. خب حالا شما چی میکنین؟ شما میخواین که ببینین که همین اپیتیتی که بالا رفته از خاطر چی بالا رفته. شما از بیرون خون پلازما میگیرین، پلازمایی که کلوتین فاکتورها را داره، شما در این مریض علاوه میکنین، مثلا در این مریض علاوه میکنین. ای چی داره؟ کلوتینگ فاکتور داره. مریضی که کلوتینگ فاکتور دفیشنسی داره obviously حالتش بهتر میشه، اما لب تستش یا اپیتیتیش هم بهتر میشه، به خاطر که کلوتینگ فاکتور شما ریپلیس کردین. برعکس در این مریض اگر شما پلازما هم بتین، اپیتیتیش نورمال نمیشه. چرا؟ به خاطر که اینجا انهیبیترها داره. شما که کلوتینگ فاکتور علاوه کنین، اما انهیبیترها کلوتینگ فاکتور نو هم انهیبیت میکنه، فعالیت کردن نمیتونه. Got it? Brilliant. اوکی. ها دفیشنسی شد، انهیبیت شد. بعد از او چی میشه؟ اگر کدام دوا در مقابل کلوتینگ فاکتور عمل کنه. ها میم سر ویتامین کی. ویتامین کی را ما شما قبلا هم خواندیم، یک دفعه دوباره تکرار میکنیم. ویتامین کی چی کار میکنه؟ ها
वाइट बल्कि मेरे में डायग्राम बदी ओके विटामिन के है ना हमें डायग्राम भी बने role of vitamin K. So we discussed that clotting factor disorder could be deficiency like hemophilia. There could be an inhibitor like we discuss any antibody against the clotting factor. The third one is the we need vitamin K for several clotting factors. Active vitamin K. Like we have vitamin K in the oxidized form. This is the oxidized form of the vitamin K. Okay. So this is basically inactive form of vitamin K. Okay, inactive form. It should get activated in the liver. In the liver, we have this enzyme, vitamin K epioxide reductase. This enzyme, it converts the vitamin K oxidized form into the active form. This is now the active form. What is the role of this active form? What is the role of this active form? And what is the role of this active form? Basically, this active form will further activate several clotting factors. Which clotting factors? So basically, we studied in the previous lecture, and there was a mnemonic 1972. Basically, they will activate clotting factor 2, clotting factor 7, clotting factor 9, and clotting factor 10. How does they do it? For example, you have clotting factor 2. So in terminal amino acid, it will add the COO group, which lead to activation of this clotting factor. چی میکنه؟ وقتی ویتامین K خودش اکتیویت شد در لیور به وسیله همین انزایم ویتامین K اپی اکساید ریدکتیز به اکتیو فرم تبدیل شد. این فردر چی میکنه؟ این کلوتینگ فاکتور را که من نام براتون گرفتم 2 7 9 و 10 اینا را فردر اکتیویت میکنه. درست هستم؟ اگر از سبب کدام وجه ویتامین K کمبودی داشته باشین یا خودش اکتیویت نشه، مثلا لیور دیزیز دارین به خاطر که لیور اکتیویت میشه، یا مثلا شما کدام دوا گرفتین، مثلا وارفرین که هست همی اکشن همی انزایم انهیبیت میکنه، ویتامین K تون اکتیویت نمیشه. وقتی ویتامین K تون اکتیویت نشد در نتیجه از این همی کلوتینگ فاکتور اکتیویت نمیشه و سکندری هموستاسیس دیسوردر به وجود میاد. فهمیدین؟ همین را فهمیدین؟ اوکی بریلینت. پس انا اینجا ما یک دوای دیگر ما تقریبا نیم فارماکولوژی هیماتولوژی را تقریبا همینجا خواندیم. سوری هیماتولوژی نه هیموستاسیس را تقریبا میخوانم. دیروز ما مکانیزم اف اکشن اسپرین خواندیم، کلوپیدوگریل خواندیم، امروز و هپرین هم خواندیم. امروز این مکانیزم اف اکشن وارپرین خواندیم که وارپرین چه قسم عمل میکنه. درست است؟ با کدام کلوتینگ فاکتور را انهیبیت میکنه. گات ایت؟ خب حالا میریم در سلاید بعدی. خب ایره خواندیم. از دو خاطر نوزادان که نوزادان به خاطر که خب در انسان ها در گرد بکتریا وجود داره، بکتریای خوب وجود داره که اونجا خود به خود ویتامین K برتون تولید میکنه، جور میکنه، یا شما از دایتینگ گرفته میتونین. چون نوزاد که است گتش هنوز کولونایز نشده به بکتریا، از دو خاطر دی کمبودی ویتامین K می باشه. از دو خاطر وقتی یک نوزاد تولد میشه با اونا ویتامین K انجکشن داده میشه. دیگه در کدام اشخاص ویتامین K دیفیشنسی آمده میشه؟ کسانی که لانگ ترم انتی بایوتیک میگیره، کدام کرونیک انفکشن داره یا بیماری داره که بار بار انفکشن میشه و باید از اونا انتی بایوتیک. این انتی بایوتیک که هست در مقابل بر علاوه که بکتریای خراب از بین میبره، دیگه بکتریای نورمالی که در گرد بر ما نیاز هستن اونا رو هم یا نورمال فلورای گرد ما هست هم از بین میبره. کسانی که مال ابزوربشن داره و از خوراک با درستی ویتامین K جذب کرده نمیتونه، یا همو فیت سولوبل ویتامین که شما میفهمین A, D, E که همو را جذب کرده نمیتونه، در اونا هم کمبودی ویتامین K به وجود آمده میتونه. کدام مال ابزوربشن، کرونیک مال ابزوربشن دیزیز شما میفهمین؟ کدام کرونیک که دو فیت سولوبل ویتامین K هسته؟
و درستی جذب شدن نمیتونه. کدومی معمولا در اطفال می باشه. Any disease, can you guys name it? A disease affecting the children. Not IBS. Gaucher, no. Okay, Gaucher. Celiac, very common disease. Celiac disease, right? Celiac disease که هسته باز ما در جی آی تی بخیر میخوانیم. celiac disease که هسته در اونجا هم به درستی fat soluble vitamin جذب نمیشه. خب اوکی. میریم در سلاید بعدی. اینجا در سلاید گذشته کدام سوال دارین؟ کدام سوال هست؟ Any question? اوکی. DIC. انا فاینلی به DIC رسیدیم. DIC چی هست؟ Disseminated intravascular coagulation. به این معنا که در رگهای مختلف coagulation کاسکید تان اکتیویت میشه. چرا میشه؟ اساس پر it is a pathologic activation. از سبب کدام پاتولوژی اکتیویت میشه؟ کدام پاتولوژی است که coagulation کاسکید اکتیویت میشه؟ کدام پاتولوژی است؟ اوکی. از سبب کدام پاتولوژی اکتیویت میشه؟ مثلا یک نفر اکسیدنت میکنه، تروما میبینه، واسکولار مسکولار ಟಿಶ್ಯೂ انجری میبینه، واسکولار انجری میبینه، دهی میشه که دی آی سی اکتیویت شه. باید داشته باشین. یک نفر هسته مثلا دا شما میفهمین females, especially pregnant females are at risk of DIC. اینا شما میفهمین رایت از لکچر های گاینکولوژی تان. کسانی که گرام نگاتیو سپسیس باشه، انفکشن باشه، توکسینی که از بکتریا ریلیز میشه، سبب اندوتیلیال انجری میشه و همزمان اونا که هست اکتیویت میکنه کاگولیشن کاسکید میدییتر که ریلیز میشه. درست هستم؟ یا ما شما در WBC دیساردر یک دیساردر خواندیم، یادتون هسته کدام دیساردر بود که در اونجا هم DIC کامپلیکیشنش بود؟ And I think we have solved a UWorld question as well regarding that. We had a particular UWorld scenario as well. Any WBC malignancy, can you guys name it? A particular WBC malignancy which can lead to DIC. AML یادتان نیست؟ AML یادتان میاد؟ AML ما شما گفته بودیم که در اونجا our rod می باشه، our rod و همین our rod که هست سبب DIC هم شده میتونه. یادتان آمد؟ خب اوکی. وقت DIC میشه چی در نتیجه DIC چی میشه؟ ببینید DIC یک امرجنسی است. خب یک امرجنسی است. It can lead to multi organ failure. خب ویسل است، مثلا در ویسل شما ببینید اینجا کلود جور شد، خورد ویسل هسته، از اینجا که آر بی سی عبور میکنه اونا هم همولایز میشه. پس این مریضا همولایتیک انیمیا هم می داشته باشه. باید داشته باشن همولایتیک انیمیا هم می داشته باشه. پلیتلیتشون کنزیوم میشه، از دو خاطر پلیتلیت دفیشنسی یا لو پلیتلیت می داشته، ترومبوسایتوپینیا می داشته باشه. کلوتینگ فاکتورش یوز میشه، از دو خاطر لیول کلوتینگ فاکتور پایین میره. وقت کلوت یک جور میشه و کلوتینگ فاکتور پایین میاد یا پلیتلیت پایین میاد، شما میفهمین در نتیجه از اون مریض طرف بلیڈنگ هم میره. پیشنت می همراه نیزل بلید، اورال بلید، جی آی بلید. درست است؟ یا مثلا یک نفر است مریض آمد در امرجنسی، برش کنولا پاس میکنه، از کنولا جریان خون جریان میشه، یک دفعه استاد نمیشه. این هم علائم چی است؟ دی آی سی است. خب مثلا اگر اینجا رینال اینسفیشنسی شوه، اکیوت کدنی انجری شده میتونه، همین قسم ملتی ارگان فیلیر هم شده میتونه، هر قدر ادوانس شوه. خب امیدوار هستم این سلاید فهمیده باشین. اینم اینجا که بعض علت ها را که من قبلا براتون ذکر کردم، در کینسر هم دیده میشه، در obstetric complication تروما، اینجا تروما هم علاوه کنین. درست است؟ سنیک بایت، بعض سنیک بایت است که در اونجا که هست توکسینش که هست کاگولیشن کاسکید اکتیویت میکنه. هیماتوتوکسین می باشه، باز شما شاید شنیده باشین، باز نیوروتوکسین داره، باز هیموتوکسین است. دیگه باز سنیک بایت که هست در نتیجه از می کاگولیشن کاسکید اکتیویت میکنه، سبب دی آی سی هم میشه. خب
آه میریم سر سلاید اینجا سوال دارین؟ ده سلاید کدام سوال دارین قبلا تشریح شد؟ any question here؟ اوکی اوکی brilliant. خب لب کدام اینوستیگیشن ما میکنیم؟ obviously پیشنت پیشتان آمد بلیڈنگ داره سی بی سی آردر میکنین، در سی بی سی میبینید که پلیتلیت پایین آمده، درست است؟ شما عاجلی مریضا را پی تی پی تی تی شم روان میکنه همون وقت و میبینید که پی تی تی بالا رفته، فیبرینوژن پایین آمده، لیول فیبرینوژن چی شده؟ پایین آمده. اگر سی بی سی را دقیق ببینین اونجا شاید ساین سیمتوم انیمیا هم باشه، به خاطر که مایکرو انجیوپاتیک همولایتیک انیمیا میشه. ها درست هستم. بعد از آن به خاطر دی آی سی اگر شما میخواین رول اوت کنین که دی آی سی یک مریض داره، یعنی بهترین اینوستیگیشن که شما با این مریض کده میتونین دی دایمر لیول است. اگر در یک مریض دی دایمر لیولش نورمال باشه، باز شما گفته میتونید که این مریض دی آی سی نیست. یک قدری خوب نگاتیو پردیکتیو ولیو داره. ها دی دایمر لیول، دی دایمر چی هستم؟ همینجا که کلوت جور میشه، ده همی کلوت فیبرین جابجا میشه، رایت؟ فیبرینوژن تبدیل میشه به فیبرین. همین فیبرین که از سبب دیگرید شده میره، باز در کلوت دیگه فیبرین اینجام جابجا شده، اینجام دیگرید میشه از سبب انتی کوگولنتس. در نتیجه از این همو توتا هایش که ریلیز میشه یا پرودکتش که ریلیز میشه فیبرین دیگریدیشن پرودکت، او به شکل دی دایمر تشخیص میشه. درست است؟ فیبرین دیگریدیشن پرودکتس و دی دایمر یک اینوستیگیشن خیلی خوب است. در اکثر مریضای هایپر، در شما مریضایی که میبینین که در او کاگولیشن کاسکید اکتیویت شده، مثلا دی بی تی است، مثلا پلمونری امبولیزم است، مثلا دی آی سی است، دی دایمر برتون زیاد کمک میکنه که شما رول اوت کنید دیزیز. کنفرم کردن به خاطر کنفرم کردن نه، مگم رول اوت کردن. اگر یک مریض آمد دی دایمر لیولش نورمال بود، شما گفته میتونید که شاید این همون مریضی دی آی سی یا پلمونری امبولیزم یا دی بی تی نداشته باشه. اگر بالا باشه، دی دایمر از سبب چند علتا بالا بوده میتونه، دقیق گفته نمیتونیم. خب یک شعبه میشه که حتما شاید این مریضی داشته باشه، شما باید فردر اینوستیگیشن کنین فور کنفرمیشن. درست است؟ خب یک مریض آمد دی آی سی داره، پلیتلیت کاونتش پایین است، شما باش پلیتلیت انفیوژن میکنین، کلاتینگ فاکتورش پایین شده، شما باش کرای پرسپیتیت میتین، همون پلازما میتین که کلاتینگ فاکتور داره. این چیزا رو با شما کده میتونین. خب ببینین یک امرجنسی است، مریض که است، زیاد احتیاط و تداوی کار داره. As we are discussing the paraclinical lecture, that is why I will not be focusing on the detailed management of this patient. But surely we will have a clinical lecture. کدام سوال دارین از دی آی سی؟ کدام سوال؟ بریلینت بریلینت. اوکی اوکی. میریم سر سلاید بعدی. خب لکچر ما تقریبا خلاص شد. حالا چند سوال حل میکنیم. سیستم we are going to solve some questions. خسته خو نشدین. سوالات زیاد مهم است. در آخر سوالات ما یک لکچر داریم که ما در لکچر اول علاوه نکردم. ما خواستم شما خودتان فکر کنین سر سوالات، بعد از ما تاپیک ما شما درس میخوانیم. تا هنوز کمک یک موضوع لکچر مانده. اوکی. سوال اول، سوالا از یوول گرفته شده، درست است؟ A 7-year-old boy comes to the office for follow-up. Okay, 7-year-old boy. Okay, age and gender of the patient very important. A week ago, the patient began having episodes of bloody diarrhea. Okay, that have since resolved. His current lab studies showed elevated blood urea nitrogen and serum creatinine level. Okay, blood count reveal anemia and thrombocytopenia. Coagulation studies are normal. His peripheral blood smear is shown below. Okay, in peripheral blood smear you can see schistocyte, abnormal RBCs, right? مریض بود 7 روز قبل بلدی دایریا داشت، انفکشن شده بود، حالا که هسته آمده پیشتان کریتینینش بالا رفته، انیمیا داره، ترمبوسایتوپینیا داره و پریفرال بلاد سمیر بر تا داده شیستوسایت داره. به نظرتان چی بوده میتونه؟
زیاد آسان است. زیاد سوال آسان است. Very straightforward. Has, yes, exactly. We had a lecture yesterday, hemolytic uremic syndrome. But let's see. يوال مستقيم سوالنا میکنه. يوال که است غیر مستقیم میکنه. يوال ببینین. این زیاد. يوال گفته which of the following is most likely cause of the patient's anemia? Autoimmune hemolytic anemia. امی هستا امی جواب درست هستا. Autoimmune hemolytic anemia. No. Erythropoietin deficiency. Is it right? No. Hemolytic anemia due to oxidative stress. Okay. کدام oxidative stress بوده؟ بوده G6PD deficiency دیده میشه. No. Bone marrow fibrosis. No. Bone marrow fibrosis هیچ درباره ما شما میفهمید. This is microangiopathic hemolytic anemia. Microangiopathic hemolytic anemia که ما دیتیل لکچر درباره از این داشتیم. Very straightforward question, right? Okay. So let's move to the second one. Second one. Now, yeah, Maha. Basically, Maha, as we discussed. A 25-year-old woman, okay, brought to emergency department after a motor vehicle collision. She has a pneumothorax, multiple rib fractures, and the right femur and tibial fracture. Okay, so basically, she had an accident. A chest tube is placed. The patient receives resuscitation and undergoes repair of femur and tibial fractures. The following day, she develops respiratory distress, decreased urine output, respiratory distress, and persistent bleeding from chest tube around an around the intravenous line. How? Which of the following set of lab finding is most likely to be seen in this patient? میگه مریض پیشتون آمد اکسیدنت کرده بود. خب این علائم داشت. خب به خاطر این علائم چی شد زیر تداوی قرار داره. مگر مشکل چی شد؟ روز آینده رسپیریتری دیسترس پیدا کرد و هم یورین آوتپوتش پایین رفت. وقتی یورین آوتپوت پایین میره به این معنا که حتما کدام رینال انسلت داره. درسته؟ خب میگه پرسیستنت بلیڈنگ داره از جایی که چست تیوب شما انداختین به خاطر نیموتورکس یا آی وی لاین کردین. خب حال مریض در کدام حالت هسته؟ مریض کدام کندیشن به نظرتان داره؟ اکسیدنت کرده و بلیڈنگ داره، رینال آوتپوتش پایین رفته. به نظرتان تا کدام حالت مواجه شده؟ این حالت چی میگه؟ اول حالت هم ما باید تشخیص کنیم که مریض کدام پاتولوژی هست. What is the patient suffering from? Not shock. شوک اگر می بود درباره بلد پرشر براتون چیزی میگفت. اینجا چی گفته؟ نه هارت ریت داده نه بلد پرشر داده. اینجا براتون گفته bleeding. So this patient is probably having DIC. مریض در DIC هسته. خب بعد از اکسیدنت در DIC چی میشه؟ فیبرینوژن خو شما میشناسین که با فیبرین تبدیل میشه. این خب باید پایین باشه. اینجا همش پایین داده. این جواب خب مطلق غلط است، به خاطر که اینجا فیبرینوژن بالا گفته. مطلق غلط. این را چلیپا میذارم از این جمله. فاکتور 7 هم شما میشناسین. این هم در کلوتینگ رول داره. در چی رول داره؟ در کاگلیشن کاسکید. این باید پایین باشه. این دو پایین است. جوابایی که این بالا گفته این جواب هم مطلق غلط است. این جواب هم مطلق غلط است و این جواب هم مطلق غلط است. پیش ما دو جواب ماند. یک همین جواب ما میبینیم و یک ای جواب ده دو جواب. خب پروتین سی باید چه قسم باشه؟ پروتین سی چی است؟ کسی میفهمه پروتین سی چی است؟ پروتین سی چی است؟ What is protein C? Natural anticoagulant. این چی میکنه؟ ضد کلوت فرمیشن میشه. خب شما فکر کنین سرش. وقتی اینجا کلوت فرمیشن میشه پروتین سی چی میکنه؟ کوش میکنه که کار کنه یا متآرام بشینه؟ It should work, right? خب مصرف شده میره نه؟ وقتی مصرف شده میره خب لیولش باید پایین بره.
درست است. درست است. پس ای هم پایین میره. پس جواب درستش چی است؟ ای. گوش کنین یک دفعه ببینم. Yes, the right answer is A. به خاطر که اون فعالیت میگه، هر چقدر فعالیت میکنه لیولش پایین شده میره. So the right answer is A. This patient is having DIC. Okay. میریم ده سلاید بعدی. Okay. Any question؟ دوست کدام سوال بود؟ All right. So a 68-year-old man comes to the emergency department due to lightheadedness, generalized weakness, right, and palpitation. Trust us, na? Okay. The patient has prolonged history of hypertension and takes amlodipine. Okay, hypertension. He does not use tobacco or alcohol. His blood pressure is 110 normal. Pulse is 144 and irregular. Pulse is 144 and irregular. Huh. ECG shows an irregular rhythm with absent P wave. What is it? We had cardiovascular lecture. What is it? AFib. Brilliant. The patient has AFib. از خاطر لايت هيدedness هم برش میشه، کمزوری میشه، پالپیتیشن میشه. تمام علائم افیب هسته، علائم فیزیکی اتریال فیبریلیشن. هارت ریتش بالاست، ریتمش irregular است. خب تا اینجا خب ما فهمیدیم که افیب داره. بعد از چی گفته؟ پیشنت داره افیب. بعد از گفتم the patient is started on beta blocker. beta blocker به خاطر اتریال فیبریلیشن کرده تا که هم هارت ریتش پایین بیاره. Okay, with improvement in his heart rate is بهتر شد. Long term anticoagulation is initiated to prevent atrial thrombus formation. وقتی مریض atrial fibrillation داشته باشه، چون به درستی کنترکت نمیکنه، جایی که به درستی کنترکت نمیکنه اونجا خون جمع میشه، جایی که خون جمع شه و خون لخته میشه. درست است. از دو خاطر این مریضا با انتی کوآگولانت تراپی نیاز داره. به این مریضا شما باید بر تمام عمر باید انتی کوآگولانت تراپی بتین، به خاطر که اگر نتین این مریضا که هست در اتریاش کلاد دیولپ میشه. وقتی کلاد دیولپ شد او میره به برین و استروک کده میتونه یا در دیگه قسمت ها. We had a lecture, right? خب حالا چی گفته؟ He is eventually discharged home on warfarin. Which of the following is best test to monitor the anticoagulation effect of warfarin? درست است. بر ما گفته که ما میخوایم وارفرین بتیم، مگر ما کدام تست بکنیم که وارفرین همون لیولش بر ما که نه از اندازه زیاد باشه فعالیت کنه از اندازه کم. ببینید وقتی یک مریض با وارفرین باشه یک سوال خیلی خوب است. بلیڈنگ ٹائم افیکٹونیس به خاطر که به خاطر پلیتلیت دیسوردر است. فیبرینوژن لیول خوب نیست، ما در اینجا تشخیص کردن هر روز نمیکنه، نه به درد میخوره به خاطر ازی. فیبرین سپلیت پروداکت هم به درد نمیخوره، ما گفتیم که در دی آی سی چیزا به درد میخوره. خب این دوتا سو پیش ما ماند A و E، کدامش باید بکنیم؟ خب به خاطر فهمیدن ازی، ما شما باید فهمید سر کدام کلوتینگ فاکتور عمل میکنه. 1972 درست است. 2 و 10 تان قرار دارد در قسمت کامن پاتوی. 7 تان قرار دارد در قسمت اکسترینزیک پاتوی و 9 تان قرار دارد در قسمت انترینزیک پاتوی. مگر 7 تان زیاد افکتید میشه، فاکتور 7 تان که هست زیاد افکتید میشه چون این در اکسترینزیک پاتوی قرار داره، به خاطر از اون ما پروترومبین میکنیم. APTT هم کمک بالا میره مگر به اندازه پروترومبین تایم نه، این زیاد دقیق میشه و همزمان در این مریضا ما INR هم میکنیم. INR normal. What was the normal value of INR? What was the normal value of INR? Yes. Normal value both. It was from 0.9 to 1.2. این نورمال ویلیو باید باشه. در مریضایی که شما وارفرین میدین ما بالا در نظر میگیریم از 2 الی 3. باید داشته باشین 2 to 3 INR is the therapeutic level.
patient on warfarin therapy. کسانی که وارفرین ترافی میگیره اگر شما اینارش دیدین که 2 یا 3 از وارخطا نشوین ما میخوایم اینارش در جریان 2 و 3 باشه درست است این لیول اکسپتد تراپوتیک لیول است خب جواب ازی شد جواب ازی شد sorry جواب ازی شد همین سیستا E is the right answer now a 50-year-old male man comes to the emergency department due to a large painful skin lesion چه مشکل داره large painful skin lesion داره اینه میبینین اینجا خب he does not remember sustaining any trauma کدام ضربه یا آسیب ندیده he was recently diagnosed with atrial fibrillation for which warfarin was started warfarin برش آغاز شده بود the patient noticed the lesion about 36 hours after starting the medication یعنی تقریبا چند ساعت بعد یک نیم روز بعد I think temperature normal است blood pressure normal است heart rate normal است irregular rhythm است خب ما میفهمیم که atrial fibrillation داره خب یعنی مریض میگه atrial fibrillation داشت ما وارفرین شروع کردیم بعد از وارفرین چی شد همه قسم بلیڈنگ پیدا کرد همه قسم skin lesion painful skin lesion پیدا کرد همه قسم painful skin lesion میبینین اینجا به نظرتان چی است همین painful skin lesion what is it کسی گفتم میتونم اینجا رو ببینید دارک بلیکش شده بالکل بلیکش شده skin necrosis brilliant it is skin necrosis چرا شده باشه The reminder of skin examination is normal. Which of the following is the most likely cause of patient skin lesion? چی علت بوده میتونه؟ خب patient اول گفته allergic drug reaction است اول antithrombin deficiency است دوم autoimmune phenomena است protein C deficiency است vitamin K deficiency است به نظرتان چی مشکل است؟ خب الرژیک ریاکشن خو اقا زود نیکروسیس نمیکنه درست است و جنرالایز می باشه دیگه سکین اگزامینیشنش نورمال است ایره حذف میکنیم انتی ترومبین دفیشنسی اگر باشه انتی ترومبین علائم باید قبلا می بود اینجا بعد از وارفرین تراپی شده که وارفرین انتی ترومبین کدام ربط نداره اینم چلی پا میزنیم شورت هیستری است رایت autoimmune phenomena رو در نظر میگیریم ویتامین کی دفیشنسی اگر باشه خو کلوتینگ نمیشه اونجا برعکس میشه اینجا خو نکروسیس شده پروتین سی دفیشنسی رو شما پروتین سی انتی کوگولنت است یعنی ضد کوگولیشن عمل میکنه اگر کمبودی ازی باشه باز هم در وجود کوگولیشن میشه بین از دو تا ما پروتین سی را انتخاب میکنم به خاطر چی به خاطری که اگر اوتومین فینومنا می باشه خب اول ببینین اینجا نکروسیس است اول ما پاتوفیزیولوژی رو بگیم نکروسیس شده حتما در کدام وسلش کلوت یا ترومبوس جور شده بعد از او که است بلد فلو پایین شده از اونجا نکروسیس شده اگر اوتومین فینومنا می بود ما شما گفتیم در اونجا انتی بادی جور میشه و در مقابل کدام کلوتینگ فاکتور عمل میکنه و کلوتینگ فاکتور کلوتینگ کردن نمیتونه این برعکس میشه در حالی که در پروتین سی که است پروتین سی ما شما گفتیم در وجود ما به شکل انتی کوگولنت عمل میکنه اگر همی کمبود باشه انتی کوگولنت حالی ما نداریم کلوت جور شده میره این مریض که است پروتین سی دفیشنسی داره خب به خاطر فهمیدن از این ما شما میریم به دایگرام قبلا اوکی یک دفعه زود میریم به دایگرام قبلی اینجا که است بر علاوه که ای ویتامین K 1972 فاکتور اکتیویت میکنه همزمان پروتین CNS که نیچرال انتی کوگولنت است ایره هم اکتیویت میکنه بر از اینا هم نیاز است درست است حال شما به مریضتان when you give the warfarin therapy شما میبینین که ای فاکتورها را خو انهیبیت میکنه مگر فعالیت امی نیچرال انتی کوگولنت هم انهیبیت میکنه خب نتیجهش چی میشه باید شما بگوین که کلوت جور نشه به خاطر کلوتینگ فاکتور انهیبیت میکنه ببینین هاف لایف از اینا که است خیلی خرد است این زود از بین میره اینا زود از
خونتان انهبیت میشه و کم میشه. وقت اینا کم شد هنوز کلوتینگ فاکتور که است اثرات خود داره. اینا که اثرات خود داره اینجا اینا که است هنوز کواگولیشن کرده میتونم. در مقابلش که پروتین سی و ایز بود که ضدش عمل میکرد نمیماند که اینا فال شه و فعالیت خود بکنه. اینا که است دیگه کلوتینگ فاکتورها هم شما میفهمین وجود داره. پس این از بین میره. کلوتینگ فاکتورها هنوز بازشان فعال هستن. در نتیجه از او چی میشه؟ نکروسیس، سکین نکروسیس میشه. درست است؟ به خاطر مانع از این دیروز یک نفر سوالم کرده بود از او خاطر بریجینگ تراپی میده. کسانی که به وارفرین تراپی علاوه میشه بر از اینا بریجینگ تراپی میکنه. بریجینگ تراپی چی معنی میده؟ وارفرین که است عملش یا اما یک چند روز در بر میگیره که در خون فعالیت خودش به ماکسیمم برسه یا به تراپیوتیک لیول برسه. تا وقتی که 2-3 روز همی در بر میگیره به خاطر ازی به این مریضا تا وقت هپرین میده. شما میپین وارفرین که است اورال گرفته میشه و هپرین که است آیوی گرفته میشه. به این مریضا تا وقت هپرین میده. وقت امی هپرین به حیث انتی کوآگولنت عمل میکنه تا که همی عمل وارفرین یا امو تراپویتیک اکشن وارفرین واقع شوه. بعد از او هپرین دوباره دیسکنتینیو میکنه. ایره میگه بریجینگ تراپی. زمانی که مریضتان به وارفرین میاندازه اول بر چند روز هپرین هم میده. درباره از او یک مسئله دیر سوال هم کرده بود. امیدوار هستم این گپ فهمیده باشین. ایره فهمیدین یا دوباره براتون تشریح کنم؟ فهمیدین؟ بریلینت بریلینت. اوکی اوکی. خب امی بود و اما کوشش کردم و درباره پروتین سی که که براتون معلومات بتونم اینجا که براتون تشریح کردم. شما باز همین سلاید خوانده میتونید. یک دانه آخرین سوال است. این آخرین سوال ما براتون سلاید روان میکنم. شما باید جواب از زیر بر ما روان کنین. در منجا بیشک در گروپ چت اگر روان میکنین یا در با ما مستقیم روان میکنین که جواب از چی بوده میتونه. این کارخانگی تون است. This one is your homework. Okay. Thank you everyone. Now if you guys have any question I will be addressing them.